از طالبان کنترلی خواهد شد. اما به نظر می‌رسد که حمله‌های طالبان بر نیروهای یاردنی مسلح امروز وارد دانشگاه کابل شدند و دانشجویان را در صحن دانشگاه و در کنار از بخش‌های دیگر دانشگاه به گروه بستند. این رویداد در حوالی ساعت 11:30 پیش از خورشید آغاز شد. دانشگاه کابل هدف حمله داعش قرار گرفت. 22 نفر که بیشتر آنها دانشجو بودند بی‌رحمانه در این حمله 6 ساعته جان باختند. در این چند روز در قضیه جریان‌های تکفیری در این منطقه جرم اصلی رو آمریکایی‌ها کردن و سعودی‌ها که دنبالشون بودن. سعودی‌ها هم اینها رو پول دادن، کمک کردن و پشتیبانی کردن. این گروه جرار داعش رو خود دشمنان اسلام فراهم کردن. آمریکایی‌ها اعتراف کردن. اگر ما میگفتیم ممکن بود محل تردید قرار بگیره، اما خودشون اعتراف کردن. هم کسانی که در اون دولتی که این رو به وجود آورده بود اونا اعتراف کردن، هم بعد دولت بعدی که این شخصی که حالا سر کاره این صریحاً گفت که داعش رو اینها به وجود آوردن. He is the founder of ISIS. He's the founder of ISIS. Okay? He's the founder. منتها من اینو میخوام بگم که برخی از دولت‌های این منطقه که پشتیبانی‌های مالی رو به عهده گرفتن، گناهشون از آحادی که وابسته به این گروه‌ها شدن بیشتره. یعنی اون کسی که از فلان گوشه دنیای اسلام رو تعصب دینی و با جهالت، همراه با جهالت میاد جزء این گروه تروریستی میشه، و گناهش کمتر از اون رئیسی است و اون مسئولی است و اون پادشاهی است که پول میده و اینها رو راه میاندازه و تسلیحات براشون فراهم میکنه. اینجا مرکز مقاومت هست.